ترابی، طارمی، سردار آزمون، یک ضربه راه دور از سردار، ریباندش گله، بله گله، گل اول ایران، مهدی طارمی دروازه یمن رو باز کرده. حرکت میکنه دژاگر داشت رو میزنه به سمت چارچوب، اینم گل دوم، اینم گل دوم، اشکان دژاگر. ایران 2 یمن 3. رضاییان یه ارسال بلند برای طارمی، زمین سر قشنگ مهدی طارمی دبل میکنه مهدی، بازی میشه 3-0. 24 دقیقه 3-0 به نفع تیم ملی ایران. وادی زمین کورنر، دژاگر روی تیر اول میفرسته در دهانی دروازه خالی هست، ببینیم گل شده یا نه. بله گل چهارم، داور گل چهارم اعلام میکنه. خوشحالی ملی پوشا، حلقه شادی سفیدپوش ایرانی ها. هر ضربه اشکان دژاگر روی تیر اول، یه فرصت پشت محوطه